محافظ ولتاژ ریلی چیه و چرا باید برای کارگاه و خونه ازش استفاده کنیم؟ این محافظا بعد از فیوز اصلی ساختمون وصل میشن. چطور؟ روی ریل فیوز مینیاتوری خیلی هم راحت سوار میشن. پین بالا باشه خودش با فشار جا میره. اینطوری ورودی و خروجی هم کاملا مشخصه. فیوز و سیم کشی ساختمون ما خیلی قدیمیه ولی تقریبا نحوه نصب همه جا به یک صورته. اولین کاری که میکنیم خب فیوزو میزنیم. حالا کاری با ورودی نداره. این ورودی فازه، این خروجی فاز. اینو باز میکنیم، یه کابل 6 هم آماده میکنیم و وصل میکنیم به خروجی فیوز و میزنیم به ورودی فاز محافظ ولتاژمون. حالا اون فازی رو هم که از خروجی فیوز کندیم وصل میکنیم به خروجی فاز محافظ ولتاژمون. فازمون اوکی شد، میمونه نول مستقیم از کنترل میاد به برق ساختمون. ما اینو میبریم میزنیم، یکیشو به ورودی نول، یکی دیگه شو هم به خروجی نول. تموم شد. این رو هم نول، ورودی و خروجی. یکی از چیزایی که خب جالبه این نشون دادن آمپر هست و من دارم 1 آمپر مصرف میکنم و هیچ تقریبا روشن نیست. حالا اگر کولر رو روشن کنم یه آمپرمون شد 4 آمپر، تقریبا 3 آمپر. یه کولر 7000 توی دور تند استفاده میکنه. یه سری از این محافظهای ولتاژ تا 20 پارامتر رو میشه تغییر داد با دکمه‌ای که روش. من این بار قطع میکنم و وصل میکنم. به نظرم اولین خب پارامتری که داره اون دیلی در وصل شدن هست که همینجا میشه یه نکته گفت. اگر شما میخواید از یه محافظ ولتاژ استفاده کنید برای کل ساختمون، یعنی یخچال، فریزر رو هم محافظ ولتاژ نذارید، امکان پذیر هست ولی این دیلی رو حتما باید تنظیم کنید. پارامتر تأخیر در زمان روشن شدن، تنظیم کننده P2. پس P2 و ما از 5 ثانیه میکنیمش 180 ثانیه. یه خاموش، یه روشن. اینجا ما 180 ثانیه تأخیر خواهیم داشت. 4 3 2 1 و حالا روشن. مقدار برای قدر اضافه و افت ولتاژ داریم که هر کدوم از اینا رو با یک پارامترهایی میشود تنظیم کرد. اضافه ولتاژ 270 ولت تنظیم شده به صورت پیش‌فرض و افت ولتاژ 170 ولت که عددهای خوبی. و در نهایت باید بگم که این روزا با توجه به اینکه برق زیاد میره و مشکلات مرتبط با اون هم زیاد شده، داشتن محافظ برق خیلی مهم و واجب تره، چون که آسیبی هم اگر دستگاهی ببینه واقعا جبرانش خیلی سخت شده. من مدل لیان رو خریدم که خوب بوده تا الان و 60 آمپر داره، 40 آمپر داره که 40 آمپرش کاملا برای خونه اوکی و کافیه. حتما بگیرید یکی از اینا رو برای خونه و کارگاه حتما.